به نام خداوند بخشنده مهربان. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز و گرامی، ما واقعا تا برنامه لیدی فرام غرم شماره 4 را تقدیم نموده بودیم در نهایت سال و امروز معلومات های زیادی رسید درباره زرینه ایدیزاده و تصمیم گرفتیم برنامه لیدی فرام غرم شماره 5 را امروز تقدیم نماییم. واقعا هم در برنامه منبر مهاجر دیدید که چگونه مردم از غرم یعنی در وقتی برنامه می نویسند صدها شهروند یا ساکنان غرم از ظلم و ستم های زرینه ایدیزاده به اصلاح می نویسند که واقعا هم همه آنها جای خودش و بعضی از عملهای انجام داده است که واقعا هم باید آنها برای ملت و مردم بازگو گردند. با عنوان برنامه ما لیدی فرام غرب شماره 5. بیننده عزیز گرامی، این برنامه زیر ادامه داستان ها از کارنامه زرینه ایدیزاده لیدی فرام غرب رئیس ناحیه رشت است. این بار صحبت های جالب و رنگین از شرکت و حضور این رئیسه در یک سبقت گوشتی در ناحیه رشت است. اصلاح 4 برنامه مخصوص لیدی فرام غرب را نشر نموده بود و در مورد غرب چندین برنامه های مخصوص تقدیم نمودیم. آخران برنامه لیدی فرام غرب در آخر سال گذشته بود. برنامه 5 را در سال جدید سال 2026 تقدیم می نماییم. اگرچند در مورد یعنی غرب خاصتا یعنی زرینه ایدیزاده کارنمایی ها و زیادی از انجامی کارهای در برنامه نامه ها از ناحیه ها می رود، ولی این واقعا چیزی است که مخصوص زرینه است. واقعا خیلی این زرینه ایدیزاده زنی شتاه و بدگشت و بد نفسی بوده است که قناعتشا لایق زاده نبی زاده در نزد او هیچ بودند. اصلاح قناعتشا لایق زاده را با نشر مطالب از کار سبک داشت و از مقام رئیس پارلمان شدن محروم نمود که همه میدانند و پس از آن چقدر یعنی میلیون دادو جانشا خلاص کرد. برای چی؟ برای جنایت‌های انجام داده بود. نبی زاده را هم همچنین و اینک رسیده است نوبتی لیدی فرام غرب. بله، رئیسه در رسمی برگزاری سبقت گوشتی شرکت نموده تنها بعد از گرفتن دالی از رحیم غرمی به ادامه آن اجازت می دهد، وگرنه بازی به اتمام نرسیده سبقت را قطع می کرد تا سالم ها به خودش مانند. این نامه را یکی از حاضرین این مسابقه کارمندی خوب دیگر برای ما معلوم به اصلاح فرستاده است که ما هم برای نشر آماده و تقدیمتان می نماییم. السلام علیکم. محمد اقبال صدرالدین، برادر راه حق. خداوند شما و پیوندانتان را عمر درازی پر برکات دهد. اللهم آمین. و گذشتگانتان را رحمت و مغفرت کند. اللهم آمین. سپاس برادر گرامی. میخواهم یک کمی از ظلم و ظالمی این مقامات ناحیه رشت دیده و شنیدم را از دلم خالی کنم. در عرفیت میگویند که شنیدن کی بود مانند دیدن. از دیده ها و شنیده هایم روی این کاغذی سفید میارم. درد دل خود و این جبر دیدگان را سبوک میگردانم، اما نمیدانم گناه میگیرم یا ثواب. البته ثواب میگیری. چرا؟ چون افشای جنایت هایی که برای ملت و مردم دردآورند و آنها مردمی مظلوم هستند و چیزی نمیگویند و زیر جبر و ظلم خاموش هستند، انیق شما ثواب میگیری. چرا؟ کشف ظالم. چون که رسول اکرم میگه انصر اخاک ظالما او مظلوم، یعنی شما برادرتان را کمک کنید یا در حالت ظلم یا در حالت یعنی که مظلوم بودنش. میگن آخر رسول اکرم در حالتی که مظلوم ها کمک کنیم باشد، ولی ظالم چرا کمک کنیم؟ میگه دستی همون ظالمه اگر تو بقبی که تو اینکه ظلم نکنه همین کمک کردن شاید. چرا؟ باز جان خودش ظلم نمیکنه اقلا وقتی ظلم نکرد، چون ظلم ظلمات روز قیامت است، تاریکی روز قیامت است. وقتی شخص ظالم دستش میقپی و میگویش که نکن، دستی زرینه را قپیدن برنامه‌اش میکنی تو اینکه از این ظلم بازش دارن.
افراد یا مقامات تنابکش دیگری که این زن شطاحه بالای این مردم مسلمان گذاشتن تا اینکه این مردم را به شکل ظلم نماید. این است یعنی ثوابی که شما میگیرید. شما اگر امری به معروف و نهی از منکر نکنید، یعنی واقعا بالای این مردم مصیبت می آید. امری به معروف همین است که از جنایت های این ظالمان میگویم تا اینکه یعنی دل مردمی مظلوم تر شود و جنایت ها آشکار و حق به حقدار رسد. این است آنچه که باید برایتان در آغاز برنامه بگویم. خوب، خلاصه کلام، با دعوت یکی از برادران که در سنه 13 اپریل سال 2026 مسابقه گوشتین کلانی که در ناحیه رشت برگزار گردید آمدیم. من در مقامات اینجا چندی سال کار کردم. رفتار و گفتار، عرف و عادت این مردم را خوب میدانم. نان و نمک این سرزمین را بسیار خوردم و میدانم که اینها مردمان مهمان نواز ولی دوستکش و دشمن پرور می باشند. خلاص دعوت را رد نکرده آمدم، ولی چی جای روز کردن که خودم بسیاری اینها را در وقتش ظلم کردم. یعنی این کارمند مقامات امنیتی است باید بگویم، یعنی خودش همین مردم میگه که من ظلم کردم در وقتش. بعد تماشای برنامه شما که درک نمودم که اینجا تگ کاسه نیم کاسه هست، در نزدی 3 برادر این گپ ها را میگویم. الله برکتشان دهد. نمیدانم کدامش باشد نارزانده یا ناچکانده به شما میرسانند. همه‌اش را وقتی در مقامات ناحیه رشت بودم برای یک کار آوردند که فرمان دهنده اشان از دهه تگاوا بود. فرمان دادم که محکمش کنید. او را چنان ظلم کردند که حسابش نیست، اما شر الله به گردن نگرفت. وقتی قصابان پدول آمدند و گفتند که خوب دیگر رتبهش میگیرن، از هوش رفت همون آدم، در حالت مرگ است. یعنی خطاب به این رتبه دار میکنن که همون آدمی که در پدول ظلمش داریم ای هوش رفت و در حالت مرگ است، ولی هیچ به گردن نمیگیرد. گفتم برید فلچر بیندش سوز شد به کابینتم بیارش. خلاص رفتن آوردنش. دیدم و گفتمش تو را در همین پدول ما تورید کردند یا از تورمه گوانتاناما گرفتی؟ گفت خداوند هدایتتان کنه. شما هم تاجیکید، در کدام دینه که باشید، ولی از اینجا دیده آن تورمه گفتگیت عذاب و شکنجهش کمتر بودگیست. در وقتی کلمه هدایت را شنیدم که الله هدایتت کنه، یک وهمی در دلم آمد، چون که مسلمان زاده است. وقتی هدایت و الله میگویی حتما به وجود مسلمان زاده یک تینت، یک فطرت اسلامی هست. خب این قصه همین شخصی است که این نامه را نوشته است که من وحشه این سخن را افسانه می دانستم، یعنی کلمه هدایت همین را. بعد سخنهای بسیاری وای پشیمان شدم، چون که چون سخنهای اینقدر پر از نام الله و رسول را نشنیده بودم. از وای خواهش کردم که گیر انبور را و والله ناخنهای مرا کن، گوشت بدن من را تاب ده تا رشاد شوم. و این سخنهای زیبای تو اگر حقیقت باشد، من چی جواب خواهم داد فردا در نزد الله؟ تو خفه شدی، مرا ببخش. و اگه برادر ببین چی سخن زیبایی، حالان که از جبر فرمانی من در دستش ناخون نیست و در سرش موی نیست. ناخوناش کندن، موهای سرش کندن، در پدول غرم با انبر کنده بودند. اعضای بدنش را با بین تو پخته بستگی بودند، چون که انبور را مونده و تاب دادگی بودند. همش در خون گم بود. گفت من از انا همین ستول خفام که تو در بالای همین ستول نشستگی وظیفت را اجرا میکنی. این طور شما بر این چندین طاعتان این کرسلا را ترک کرد و رفت، روزی میرسد که شما هم این کرسلا را ترک خواهید کرد. ببینید، یعنی این وظیفه ابدی نیست. ایامی کرسلوی تو خفام که تو در این کرسلوشته، ولی ای تو پیش بودگی هم چند تا بود ظلم کردن رفتن و ترم میره و واقعا هم رفته از این وظیفه، ولی این را نوشته ایستاده است. من لرزیدم و خستم و آغوشش کردم و بردم در ورش نشان دادم و همه اوکال و داروهایش را خریدم و گفتم که انا همین نمره اساسی من در حالت مشکلی به سرت آمد مرا زنگ زن، ولی این را باید گویم که این ناحیه را ترک کن. خوب دقت دید بیننده گرامی، همین قد میکنه امنیتی. چون این مشورتش دادم چون میدانستم دیگر در غرم زندگانی کردن نمیتوانست. حاضر در دیگر ناحیه زندگی میکند. وقتی دعوتنامه گوشتین را روان کردم، زنگش زدم و گفتم که به شهر بیا، در منطقه گوشتین میریم. خلاص آمدم، بردن در قریبی رئیسه شدیم. در وقت کاریم یکی از آدمان نزدیک رئیسه را برای یک کار غیر قانونی دستگیر نموده بوده و خب دیگر خیلی کاروش کردم. گپ رئیسه را نگرفتم.
ولی با خواهش یک راهبر بلند مقام که رئیسه با وی علاقه بسیار زیست دارد آن را آزاد کردم. به همین خاطر نخواستم رئیسه منو ببینه، چون که من دستی مردکی داده بودم. به همین خاطر این را نقل نمیکنم، کار گذشتگی را نمیگم تون. اما این رئیسه کینه در دل داشت، شاید تا زیره داشته باشد. برای خودم یک حالتی علاقه شهوانی این رئیسه را ثبت کرده و با دیگر کس فهموندمش که کرای نیچیو ما شرمندش میکنم. برای همین کمتر پایانتر ششتم. خلاص گرگ بچه کلان شود همون ماده گرگ وحشی است که گرگی همراهش بوده را در حالت سوس شدنش میراند و باز گرگ با قوت را جستجو میکند. عجب فرازه. در رفتی گوشتین برای ریتم هایش را به شما فهمانم. بلندگویک را برداشت و گفت که نیم ساعت دیگر با همین تمام. زرینه ادیزاده. اما این لقمه برای رحیم غرمی بود، چون که یک آدم آن طرفتر رحیم غرمی نشستگی بود، ولی رئیسه را اهمیت نمیداد. رحیم غرمی با لقب معروف که غرمی است آوازش داد التماس من دوام تیان. رئیسه خیست و آن مقامدار را بگذار نامش مخفی ماند. گفت خیز ما در بر رحیم جان شینم، کمی صحبت باید کنم. و خیست و این رئیسه زرینه ادیزاده شش در بر رحیم کمی گپ زدن. ژوچاک که تگ استال گپاش ثبت کردگی ای. خوب من از ژوچاک برای شما گپ زده استم. برادران را التماس کردم که گپایشان را با من پرتویند. رحیم که مرد است گفت که اپا حاضر معرکه را به انجام میرسانی، بعد این مهمان ها میگویند. رحیم نامردی کرد. دیدی که من گفتم ذره نامردی بشوه، من خودم اطمینیت میکنم بازی را. و آنها به چی خلاصه آمدند و همه پهلوانان را این اشرا با ویش چی با راهی خال و چی با راهی زدن معین نمودند. اکنون 8 نفر با وزنهای گوناگون معین شدند. اگر شما معرکه را به انجام رسانید، این مهمان ها میگویند ماشین های از سالن گرفته همش تعریف و سفسطه بده است، پوند بده است. رحیم شم برای همین با خواست رئیسه گوشتین را کشاله داده و ماشین ها را نگیرند. دیگر اجازت ندادند. گفتو یک کنورتی یا 100,000 بود یا 50,000 سومونی را در دستی لیدی فرام غرب یا رئیسه داد و گفت التماس گیرید. رئیسه تیرش که به جاش رسید گفت رحیم جان تا سحر اجازت گوشتین گرفتن گیرین. وقتی رحیم به رئیسه گفت من گوشتین دوام کند، من به واسطه این برنامه به رئیسه از تن رحیم غرمی معلوم است رویش نمی شود که تو را بیوی بیناموس بگه. رحیم گفتنی هم که هر جشن برگزار می شود از نام پیشوا به رحیم زنگ زده میگوی خرید این معرکه را جناب میگه رحیم بگو. بعد زود معرکه را تمام میکنی و تمامی چیزای موندگی را از آن خودت میکنی. این دفعه هم خواستی که قریب یک کم از چیزای زیادی شده را از آن خود کنی و باز برده در مغازین خودت با آنهایی که بار تو را میگیرند و سر از انالیشکا میتیاند بسپاری. ولی رحیم که ها فهمیدگیه که تو کی، چون که چند بار شد که وقتی چیزای زیادتی میکند میگوی رحیم جان مرته حسابشون را میآورم، با کمبغلا از نام جناب عالی پدرکم میکنم. جناب باشه ایت خرسند میشوه، ولی دروغ میگوی آخه آنها رو فروخته گفتی خودت برای زد نیت کسا میکنی. خوب دیگر. اما این سفر که پرسیدی رحیم پای برده است که تو کی هستی، در جوابت گفت که میبخشی نشالنیک میلیسیای نواباد پگاه بزی کلان داشته است، آنها را با وی وعده کردم همون میبرشان. ناراحت شدی و ابر سیاهی به سرت آمد و دیگر یگان چی گفتن نتونستی. خودت میدونی برای چی؟ برای آن که نشالنیک نواباد پیش نشالنیک میلیسیای توچکاباد بود. او را برای کارهای غیر اخلاقیش از مقامات بس تطیه پیش کردند. خوب دیگر جنایت‌های اون باز در برنامه دیگه است که انشالله با میگیمشان. اما با گذشتی ماها وای که بله چی که بزکشی میباشد حاجی امردین باز آوردن نشالنیک نواباد موندش و یک اسبی بزی پدرکش کرد. تو میدونی که این آدم اساسی آدم امردین ای و اگر نه این شرمندگی مقامات است که باز تطیه از یک ناحیه پیشت کنند باز آورده در دیگر ناحیه رئیست مونند. نسبت نشالنیک میلیسیای پیشنه نواباد که با پریواد خورغان رفت این خیلی با خوبتر ای. وای در هر یک بزکشی میگفت من شپیدگیم فرمان ته ورزش و بزکشی را دولیای مرا 5,000 سومونی میتین با بز میکشین. اما ایش باشم میگه که من شپیدگیم پلگیره کمی بز میته دودن گیره ما دستون نتین. ولی یک کاری
زیرکی را پیش گرفته است. اوچاسکوی هایش را 2 ماه پس جای عوض میکند که اگر اوچاسکوی حقانی کار کند نه کمتر از 3 تا 5 سال باید کار کند، ولی اینها در 2 ماه به هر بهانه خلق جریمه و دولیا بندی میکنند. برای همین اینها را تیز تیز عوض میکند تا نامناسبشان رسانه‌ای نشود، خاصتا در اصلاح. من برای رئیسان جماعت ها گفتنی هم شما آینده در وقت رئیس بودنتان به هر یک کارتان جواب میگه. برای همین این اوچاسکوی امنیت و اوگلونیکا را قید کنید که کیند، از کجایند. در همین جا با وزیر کارهای داخلی رمضان رحیمزاده گفتنی هم که هوی بقچه میدونم از نقش قد عجل میترسی ای امردین، ولی یک بار کاری این اوچاسکوی های رشت را نظارت کن. آخر رحیم غرمی وقتی سرشوی گفته بود که نامردی شود معرکه را به انجام میرسانم. همین طور هم شد. وقتی رحیم اعلان کرد که یگان نامردی شود خودم گوشتین من میکنم، این رئیس رول شیطانی را بازید و رحیم با گپ گرفته هوش او را پریشان کرد تا اینها یعنی لایقوف ها را دوباره پسر این دادرش محمد صفا که رئیس بخش ورزش ناحیه رشت بود از رئیسی خطش زده بودند با مصلحت رئیس برای آنکه اولاد رحیم و جباروف ها گویند که این رئیس هم لایقوف ها را چشم دیدن ندارد. پسر این محمد صفا دادر خناشا لایقزاده یکم بار در آمد سرز زده بودنش، باید دیم باره نمی نویستنش، چون که اینها با امید بودند که بچه محمد صفا بوی داد 2 تا از یاری بکشان است، اما این 2 پسر یاری بکشان رو سری پر یک چیچن زد. اینها مجبور شدند که رئیس را راضی کنند و دیم باره پسر محمد صفا را نویسند. رئیس باشد راضی شد. چرا نه؟ هم دلار را گرفت هم کدامش هم که زند بسیار اونا بین جباروف ها و لایقوف ها باز ناراضگی می شود. جباروف الهامدین باشد پهلوان های بهترین را زد و با این بچه محمد صفا اهمیت نداد که چندین بار زدمش و باز میزنمش، لیکن ناگهان خودش را به تخته پشت دید. اما نه همین رئیسه این 2 اولادی نامداری صدها کس میشناختگی در این دره تگاوه را نمیخواهد. کار کرد که لایقزاده محمدی جیانی بچه دادر لایقزاده قناعتشاه و الهامدین جباروف دادر سیرشاه هر دوی اینها باز ناگفتن ماند داملو محمد اقبال که لیدرهای برنامه های شما می باشند نام برارند. تا جای میدانیم قناعتشاه لایقزاده زیاده از $1 میلیون بعد برنامه های اصلاح داد جانش خلاص کرد، ولی سیرشاه باشد حرامی و دزدی و چی کاری که کرد بیرون از زادگاه و وطنمان کرد. خب در مورد اون هم برنامه داشتیم در مورد نوسیبیر اگر دیاتون باشد، یعنی خطاب با بیننده و میگم. اما این رئیسه رشوهخور زرینه ایدیزاده لیدی فرام غرم تمام جنایتی ظلم و پاره را در این ناحیه اش کرده ایستاده است، از نام مقامات بالایی کرده ایستاده است و میگوید که مرا شخصا جناب عالی خودش فرمان داد. یک همکارم نقل کرد که رشت 14 جماعت دارد، در هر جماعت نه کمتر از 8 تا 10 12 قشلاق است. سر قشلاق از 10,000 سامانی بالا رئیسان قشلاق ها را مرچیز گذرانده و گفته است که فطری روزه را آورده تین تا چیسلای 16 اپریل. اگر بود نکنید برای این 10,000 سامانی ملیسا و پجرد در آمده خانه به خانه خاکتان رو میبیزد. من به رئیسه گفتنیم هوی لیدی فروم غرم، وقتی بلند مقام رو میبری تشکیلی میکنی و میزنید کیفا در آسمان هفتم بلند میشود، میگوی بیا خیلی دیگه بسیار حالت های شهوانی امی رئیسه را نوشتگی ما واقعا دیگر پرهیز کردیم. واقعا خیلی یعنی که لیدی فروم غرم بیوای شطاح بوده است. باور کنید دیگه زبانم نمیتونه همه اون چیزی که در موردی یعنی گپایی که نوشتگی است واقعا سبحان الله. با خدا قسم بس کن که من میدونم این داملا آدم خدا ترسه در این برنامهش نمیماند. این سیوم کاره کلیپ تا میده کده در کراتکی ها یوتیوب میپرتون. این 10,000 سامانی میگی فطری روزه کدام روزه پیش اومدگی را جمع داری. میگوی مرا فرمان داد این پیربوزبله بی عقل کوشش کردی ای جناب عالی یک طول گیری، خواهشت همین بود نتونستی، حاضر این پیربوزبله دیوانه شد از نام این سو میگیری. جناب عالی اینجا پریچم یا شاید راست میگوی چون که گذشتن رمضان رو 1 ماه شد نو تو فطری روزه جمع داری دیوانه زرینه. برای سو این طور گفتی ولی در دیگر جا خودت میدونی که پدکیف بودی. این پیربوزبالا میگه از سر نلاگ روزه این همشهریات رو گرفته با 2 دست ادب آورده ده نخور رحمان و فهمی پلی روزه همین مردم اجده داشته ایسه باشه. آخر یک چند بار شد میگم همه قشلاق ها نیمی مبلغ را دادند و خپن یک دستگیری کن جمعش کنیم. برای همین دیلت پر شد
میگوی ملیسا و پژر خانه به خانه گشته کرم این پول باز جریمه میکنند. جناب نالوگ روزه را میبیند و من بسیار فکر میکنم که همین جناب همین گپ نمیداند باور کنید، چون که اگر داند چرا از قزناق و پوچه وطن رحیم جمع نکردی، یا اینش را هم جناب گفت که جمع نکردی وطن رحیم. من همچون کارمند این مقامات اول به رحیم غرمی بعد به این مقامات گفتنیم رحیم جان برادر، اگر سطح پسیکولوژی آدم کم یا خسته و ضعیف باشد در امنیت ما آن را تماما راه نمیتیند، چون که یک سوال هایت میدهند که اگر ناموس مردکی در وجودت کمی هم باشد این سوال دهنده را گردنش را میزنی و بعد میروی و به حضور در ترمه دم میگیری. انا من از نظر پسیکولوژی به تو با واسطه این برنامه اصلاح میگویم که وقتی رئیس دستش را در سر زونوکات ماند و زد و خندید. خوب دیادت است، من نگه داشتم این حالت را. از چشمان وی من پای بردم که وی تو را همه طرفا میخواهد. شاید ما این رئیس را امروز توپگو غلطونیم و بعضی نامردان ما برای بدنام کردن تو این رئیس را استفاده برند، برای آنکه در بعضی جا لیدی فروم غرم گفته است که وقتی رحیم غرمی با من خانه خرید و پدرکه کرد در آن خانه وی الکی من میخواست، ولی من نخواستم رحیمه، وگرنه او تیار بود. شاید بعدی دستگیر کردنش برای بدنامی تو راضی شود و تو را به یگان کار پدستوید کند. برای همین وقتی دعوتت میکند تنها نرو رحیم و از این شیطان دوری بجوی. و مقامات گفتنیم که فردا در نزد الله هر یک نلاگی روزه را که دویم باره میگیره جواب میدهید. این سومی مجبوری گرفته شما شاید در قیامت یگان فایده یا ضرر اینها باشد، ولی انیق این دردی سری شما می شود. شما مرد شوید و کاوید و برارید کو بینید همین سوم کجا می شود. معلوم شد که سر جان 7 سامانی بوده است. اگر مثال جماعت کمش 7000 اهالی داشته باشد و 7 ضرب بزنه می شود 49000 و با 14 جماعت ضرب بزنه می شود 686000 سامانی، یعنی تقریبا زیر میلیون. انا سومی به درد میان با نامی چی؟ با نامی فطر روزه در ماه اپریل. انا ای رئیس را به رحم شاخی لعنتی نمیدونم ایچ خیلی سومی روزه در ماه اپریل. پس چاپلوسان رشتان زمین خلاصه‌تان را برارید. خائن کیست؟ به شرف، به پدر، به نسل، به وجدان کیست؟ نخود مردم را نمانه که خودشان کسی را خواهند فطری روزهشان را دهند. آخر روزه را یک ماه شد که بود شید، مگر شما باز برای سال دیگر پیشکی رنگین نلاب جمع کنیتون میگیرید؟ ورکنه دهشت است بخدا. در حیاتم این طریقه با من نشنیده بودم، ولی یعنی که لیدی فروم غرم بخدا گذران. تاریخ در این سرزمین بارها تکرار شده است، ولی نه همه از آن درس میگیرند. آیا سرنوشت پیشینیان برای شما زرینه ایدیزاده عبرت نشد؟ آنهایی که 2 روز خود را استوار و دستنارس میپنداشتند امروز از صحنه کنار رفتند. نامهایشان قناعتشاه لایق‌زاده، نبی‌زاده، محمد طاهر ذاکرزاده گواهی آنند که قدرت ابدی نیست و منصب کفالت امنیت نیست. شما هم خانما از این عربده دور نیستید. مطالب و افشاگری ها تنها کلمه نیستند، آنها آینه‌ای که دیر یا زود حقیقت را نشان می‌دهد و هر قدر تلاش شود آن را پنهان کنند روز روشن می شود. امروز فرصت آن است که هر صاحب منصب به خود نظر کند. قدم‌هایی که می‌گذارد به کجا می‌برند؟ عمل‌هایی که انجام می‌دهد چی پیامد دارند؟ و بر رحیم غرمی نیز یک سخنی کوتاه دارم. اندیشه کنید پیش از آن که هر اقدام مالی یا دستگیری انجام دهید. هر عمل پیامد دارد و در فضایی که هر چیز زیر نظر است حتی یک قدم نادرست میتواند به مشکلی جدی تبدیل یابد. این تنها یک هشدار است، نه از روی کینه بلکه از روی تجربه دیده شده. راه انتخاب شده میتواند با آبرو یا با بینامی انجام یابد. انتخاب هنوز در دستی شماست. خوب بیننده عزیز گرامی، واقعا دیدید که چگونه دهشت ها در رشت تنتنه و بیدادی میکند. واقعا خیلی دهشت است. به خدا قسم این مردم به این حالت آوردن. دیگر خودتان خلاصه کنید. این یگان تهمت یا دروغ یا بافته نیست که ما این همه را خودمان نوشته باشیم. الله شاهد است هیچ چیزی از پیش خودمان نیست. همه آن چیزی است که برای ما این مقام امنیتی نوشته است. ببینید که چگونه یعنی وضعیت و حالت دارند مردم غرب. واقعا دهشت است. پس باید به خاطر تغییر این حالت ما و شما اندیشه کنیم.
در گذاشتن لایک ها برای دیدن و آگاه شدن غرمی های ناآگاهی که امروز فقط تنها برای پول جمع کردن برای رئیس را پول میتن، خب لایک مونه تا اینکه مردم ناآگاه دیگر از این مصیبت ها آگاه شوند و بدانند که در ماه اپریل چگونه یعنی پول فطر روزه جمع دارند. انا این است آنچه در غرب میگذرد. با شما بود محمد اقبال صدرالدین. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.